سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. مرسی که دوباره ویدیو ما رو برای دیدن انتخاب کردید. ما در شهر استانبول هستیم و در این ویدیو میخوایم فرودگاه جدید و بزرگ استانبول رو بریم و بهترین قسمت‌هاش رو بهتون نشون بدیم. اینجا محوطه بیرونی و جایی که باید حالا وارد سمت در واقع پروازهای خارجی بشید. فرودگاه استانبول هم در واقع یکی از بزرگترین فرودگاه‌های دنیا و یکی از فرودگاهی هستش که بیشترین پروازهای خروجی و ورودی رو داره. بریم با هم دیگه این فرودگاه زیبا رو ببینیم. امیدوارم که به دردتون بخوره و بتونه اطلاعات مفیدی بهتون بده. Aşkım, çok iyi annene de getirsin. İzmir büyük zaten. Bak, sesi geliyor da. Al sesi. Gel buraya. Gel anne. Anne hataşan gel. Yani Tiens, donne-moi, je vais la monter la police. Là, ils sont tous là-bas. فکر میکنم که اگر بریم یه خورده قیمت ها رو توی این دیوتی فری ببینیم که
کلا قیمت ها توی فرودگاه استانبول چجوریه. شاید براتون مفید باشه اگه بخواین یه روز اینجا بیاین، به دردتون بخوری که بدونید حدودا قیمت ها چقدر. از اینجا شروع کنیم. این شکلات تقریبا 11 یورو. این هم دقیقا 10.90 دیگه، نزدیک به 11 یورو هستش. قیمت این رو ببینیم. همونطور که داریم میبینید 17.90. توی قسمت کامنت ها حالا برای ما بنویسید که هم ما خودمون اطلاع پیدا کنیم، هم بیننده‌های دیگه که از سراسر دنیا نگاه میکنن بدونن که حالا توی شهرتون، کشورتون قیمت این کالاها تقریبا چقدره و آیا فرودگاه استانبول قیمتش بالاتره یا پایینتره. اینجا باقلوای ترکی همونطور که دارید میبینید قیمتش هم اینجا 36.90 یا همون نزدیک به 37 یوروه. یه عینک هم انتخاب کنیم که حداقل قیمت یه عینک هم بهتون بگیم. برند بولگاری این عینک 350 یورو. بد نیست قیمت چند تا از این حالا ساندویچ هم بهتون بگم. مثلا این ساندویچ ها که میبینید 330 لیر هستش. یه چیز جالبم اینجا بهتون بگم اینه که در واقع قیمت حالا خوراکی ها، مواد غذایی اینجا چه مکدونالد و چه همچین در واقع رستوران هایی شاید 3 برابر تا 4 برابر بیشتر از خود شهر استانبول باشه. در واقع خب فرودگاه طبیعیه، ولی گفتم که اگر این رو نمیدونید بدونید که تقریبا قیمت همین ساندویچ اینجا 300 و خورده لیر بود. شاید توی سطح شهر شما با 70 تا 100 لیر بتونید بخرید.
Yavaş. Sol. دوستان عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنونیم واقعا از اینکه همیشه ویدیوهای ما رو نگاه میکنید، همراه ما هستید و حقیقتا ما هم خیلی درگیر ویدیو گرفتنیم و شاید نرسیم که کامنت ها رو جواب بدیم. خودتون به بزرگی خودتون ببخشید، ولی همه رو میخونیم. دمتون گرم که همیشه همراه ما هستید و پشتیبان ما هستید. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت ببرید. همیشه سعی میکنیم بهترین جا رو بهتون نشون بدیم، اطلاعات مفیدی بهتون بدیم. امیدوارم که یه روزی به دردتون بخوره. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون هم بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون هر جای جهان که هستید باشید
تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.